اگر 30 روز قند و شکر و کربوهیدرات مصرف نکنم چه اتفاقی میفته؟ اینو میدونیم که مغزمون برای کار کردن بهتر و فعالیت کردن نیاز به قند و شکر داره. آیا اگه من 30 روز مصرف نکنم کامل مغزم از کار میفته و دیگه کار نمیکنه؟ تا آخر این ویدیو با من همراه باشید تا ببینیم چه اتفاقی برای بدنمون میفته. درود بر همه فارسی زبانان سرتاسر دنیا. من دکتر امیرحسین ربیع‌راد هستم و خیلی خوش اومدید به این ویدیو. یکی از مهمترین تغییراتی که در بدنمون بعد از حذف قند و شکر اتفاق میفته چیه؟ چیزی نیست جز تغییر ماده اولیه سوخت بدن از قند به سمت چربی‌ها. و این به چه معنی؟ ببینید شما یک ماشین دوگانه سوز رو در نظر بگیرید که هم از بنزین و هم از گاز استفاده میکنید، اما سوخت اولیه و پیش‌فرض اون ماشین رو در نظر بگیریم که گاز باشه و اینجا هم گاز رو بیایم به قند و شکر و کربوهیدرات ها مشابه کنیم و همچنین سوخت دوم ما هم بنزین باشه که بیایم بنزین رو به چربی ها تشبیه کنیم. زمانی که شما در حالت عادی میاد از ماشینتون استفاده میکنید، گاز استفاده میکنید، ماشین کار میکنه اوکیه، اما کیفیتش ذره پایین‌تره. و همچنین زمانی که گاز تموم میشه مجبورید که چیکار کنید؟ مجبورید که از بنزین استفاده کنید. و زمانی که از بنزین استفاده میکنید متوجه میشید بابت استفاده کردن از بنزین هم کیفیت ماشین رفته بالا، هم بهتر داره کار میکنه و انرژی بیشتری هم بهتون آزاد میشه و بهتون میده. بدنمون رو هم بیایم به این تشبیه کنیم. زمانی که شما در بدنتون از قند و شکر استفاده میکنید مثل مصرف گاز برای ماشین میمونه و بدنتون رو راه میندازه و همه چی هم اوکیه، اما میزان انرژی که بر اساس مقدار مشابهی از مصرف گاز آزاد میشه در مقایسه با مصرف بنزین خیلی کمتره. و زمانی که شما از بنزین یا همون چربی ها به عنوان سوخت استفاده میکنید باعث افزایش کارکرد اون ماشین میشه و اینجا هم باعث افزایش کارکرد بدنتون میشه. و زمانی که شما از رژیم کتوژنیک یا یک سری رژیم های دیگر در بدنتون استفاده میکنید. اگر شما نمیدونید رژیم کتوژنیک چیه، این ویدیو رو این بالا براتون قرار دادم، حتما بهتون توصیه میکنم بعد تموم شدن این ویدیو یک سر هم به اون ویدیو بزنید تا از رژیم کتوژنیک به صورت کامل مطلع بشید. اما زمانی که شما میاد از این رژیم ها استفاده میکنید به معنی اینه که اومدید کامل قند رو حذف کردید و به جای شما از چربی ها استفاده کردید و اینجوری باعث میشه که چربی هایی که در بدنتون هست مخصوصا در بخش شکم و پهلو و جاهایی که خیلی انباشته میشه چربی باعث بشه کم کم بره به سمت مصرف کردن این چربی ها. زمانی که چربی ها بسوزن و مصرف بشن به چه معنیه؟ به معنی که اون قسمتی که شما دچار چربی ها هستید اون قسمت ها چربیش خیلی کمتر میشه. زمانی که حجم چربی کم بشه شکم و پهلوتون کوچیک‌تر میشه و سایزتون هم کمتر میشه. اینا همه از معجزات حذف قند و شکر و استفاده کردن از چربی هاست. اما متاسفانه بعضی از افراد بدنشون قادر نیست که بیاد سویچ کنه که مصرف سوخت رو از روی قند و شکر و کربوهیدرات برسونه به چربی ها. این چه اتفاقی برای بدنمون میفته؟ ببینید زمانی که شما رژیم کتوژنیک یا یه سری رژیم های دیگری رو میگیرید و میخواد بیاید قند و شکر رو حذف کنید تا با مصرف چربی ها بیاید چربی های بدنتون رو کمتر کنید، اگر بدنتون قابلیت سویچ کردن رو نداشته باشه منبع انرژی نداره و سعی میکنه تا نقطه آخری که از بدنتون قند و شکر مونده استفاده کنه و بعد از اون میره سراغ مصرف پروتئین ها به جایی که بره سراغ مصرف چربی ها و باعث این میشه که شما در ماهیچه‌هاتون دچار یک سری ضعف عضلاتی و تغییر ساختار بشید و همچنین علاوه بر اون زمانی که چیزی برای مصرف کردن و آزاد کردن انرژی نداشته باشه بدن دچار یک خستگی، بیحالی، استرس داشتن، آرامش نداشتن میشه و اینها علائمی هستن که میتونه زندگی یک فرد رو به شدت تحت تاثیر قرار بده و کیفیت سطح زندگی رو کاهش بده. و دلیل این اتفاق در بدن چیه؟ و دلیلش هم چیزی نیست جز افزایش شدید و یا بالا بودن مقاومت شدید انسولین در بدن. ببینید خیلی موقع شده افراد چاق یا دچار دیابت میان سعی میکنن که لاغر بشن اما نتیجه نمیگیرن و به دفعات و تکرار هی شکست میخورن. اونم دلیلش چیه؟ اونم دلیلش اینه که زمانی که شما در بدنتون میزان مقاومت انسولین بالا باشه بدن قادر نیستش که بیاد از چربی ها به عنوان سوخت استفاده کنه و باید ما حساسیت انسولین رو افزایش بدیم. ببینید حساسیت انسولین با مقاومت انسولین کاملا چیز متفاوتیه. زمانی که حساسیت بره بالا مقاومت بیاد پایین، زمانی که مقاومت بره بالا حساسیت میاد پایین و ما باید سعی کنیم
حساسیت رو بریم بالا تا مقاومت بیاد پایین. حالا با چه راههایی میتونیم حساسیت انسولین رو افزایش بدیم تا بدنمون قادر سویچ کردن از حالت قند و شکر به سمت چربی ها باشه؟ کاهش تعداد وعده غذایی در روز. حتما اینو شنیدید که برای زندگی سالمتر و بهتر و اینکه بدنتون بهتر کار کنه اوکی باشه، سعی کنید وعده های غذاییتون رو بیشتر کنید. اما اینو بدونید که بعضی اوقات نیازی که بدن گرسنه بمونه و اینجوری میتونه براش فایده داشته باشه و سعی کنید وعده های غذاییتون رو حدودا همون 3 وعده در نظر بگیرید و در تایمی که در بین وعده های غذایی هم هست سعی کنید زیاد حلوله استفاده نکنید. مورد دوم، مصرف کمتر قند و شکر و کربوهیدرات. خب این مورد رو کامل در موردش صحبت کردیم. قبل از اینکه بریم سراغ مورد سوم، اگر تا اینجای ویدیو از ویدیو خوشتون اومده لایک یادتون نره و همچنین با سابسکرایب کردن این کانال و همچنین نوشتن کامنت در بخش کامنت ها میتونید از من و این کانال حمایت کنید و ویدیوهای جدیدی که در این کانال هم قرار داده میشه رو مشاهده کنید و استفاده کنید. بریم سراغ مورد سوم. به مقدار کافی چربی مصرف کنید، نه بیشتر. ببینید زمانی که شما سعی میکنید رژیم کتوژنیک و یا سری رژیم های دیگری بگیرید که پایه و اساس و اصلش هم در واقع مصرف چربی ها هست و بیایید بیش از اندازه و نیاز بدنتون چربی مصرف کنید، باعث چه چیزی میشه؟ باعث ذخیره شدن و انباشته شدن چربی در بدنتون میشه و ما اینو اصلا نمیخوایم. در واقع ما داریم این رژیم رو میگیریم که چربی ها رو از بدنمون کم کنیم و زمانی که مقاومت انسولین در بدنمون بالا باشه و نتونیم این چربی ها رو به عنوان سوخت استفاده کنیم، چه اتفاقی میفته؟ میشه انباشته شدن چربی، یعنی اوضاع بدتر و بدتر میشه. من نمیگم یک سری چربی های مفید بدن رو استفاده نکنید. ببینید یک سری مواد نیاز بدن است و اون رو باید در طول روز به بدن برسونیم و اون کاملا اوکی. اما از استفاده کردن یک سری چربی ها مثل روغن های پالم و سرخ کردنی و این هایی که به صورت اکسترا و صنعتی است و نیاز بدن هم نیست، سعی کنید خودداری کنید. مورد چهارم و آخر، ورزش های حرکتی. منظور از ورزش های حرکتی چیه؟ منظور از حرکات ورزشی با شدت بالا اما در مدت زمان کمه. برای مثال 5 دقیقه یا 10 دقیقه قبل از مصرف وعده غذاییتون سعی کنید بدنتون رو در شدت زیاد اما در مدت کم، حدوداً همونطوری گفتم 5 دقیقه یا 10 دقیقه تمرین بدید و اینجوری باعث بشید که میزان حساسیت انسولین هم در بدنتون زیاد بشه. اما اگر بپرسید چه نوع ورزش‌هایی رو میتونم انجام بدم، یک سری ورزش‌ها و حرکاتی که شما بدنتون باید حرکت کنه. برای مثال من زمانی که به این صورت نشستم، بیاید 2 تا دمبل دستم بگیرم و اینجوری حرکت رو انجام بدم، کل بدنم هم ثابته، فقط داره دستام حرکت میکنه. من این رو نمیگم و این حرکت رو نمیخوام. من از یک سری حرکات که کل بدن حرکت میکنه، مثل حرکت اسکوات، مثل حرکت ددلیفت اما بدون وزن طبیعتا اینها، و یا اینکه اگر در دسترستون یا در خونتون وزن و اینا هم دارید میتونید از اونها استفاده کنید. اما هدف کلی من اینه که شما بیاید کل بدنتون رو حرکت بدید و بدنتون در واقع ثابت نباشه. و همچنین بعد از وعده غذایی حدودا نیم ساعت یا 40 دقیقه که یک ذره بدنتون آرومتر شده تا یه حدودی غذا رفت به سمت معده و اینا، بیاید پیاده روی انجام بدید برای حدودا نیم ساعت یا 40 دقیقه تا اون غذا تا حدود زیادی هضم بشه و کمک کرده باشید به هضم اون غذا و همچنین اینجوری مقاومت انسولین رو کاهش میدید. خب با این روشایی که گفتیم شما اومدید حساسیت انسولین رو افزایش دادید و میزان مقاومتش رو هم کم کردید و اینجوری بدنتون هم یک نوع سمزدایی میکنه و هم به جای مصرف قند و شکر میاد از مصرف چربی استفاده میکنه و شما اگر این سری کارها رو انجام بدید در کنارش رژیمتون رو هم داشته باشید، در مدت 30 روز باعث کاهش زیاد میزان و حجم چربی بدنتون میشه و هم مغز و بقیه ارگان‌های بدن بهتر کار میکنن. اما اگر شما علاقه دارید چه تاثیرهایی در بدنتون اتفاق میفته اگر شما 2 هفته الی 1 ماه از قند و شکر استفاده نکنید و اونجا تک تک هم بررسی کردیم، این ویدیو رو اینجا براتون قرار میدم، حتما برید ببینید و از اون نهایت استفاده رو ببرید. مرسی که همراهیمون میکنید. روزتون بخیر.